و طبق قرآن انشاءالله عمل میکنیم گوی باید که سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم و اخلاقش بهترین انشاءالله خدا خواهد بر خود تو چیکار کنین انشاءالله خدا خواهد انشاءالله مجسم کنیم. خداوند حق سبحانه و تعالی حبیب خودش برگزیده حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم برای برآوردن امتاش از ظلم جاهلیت به سوی روشنی به سوی هدایت پیغمبر صلی الله علیه و سلم چیکار کرد؟ در عالم بشریت بهترین انشاءالله مخلوق کرد. بهترین مخلوقی که انشاءالله خدا خواهد در تمامی روی دنیا و اینچنین برای خلقی نیکوش خدا خواهد رفتار و گفتار خوبش نمونه عبرت کرد برای ما شما. اگر محمد صلی الله علیه وسلم اخلاقی بد می داشت، یعنی محمد صلی الله علیه وسلم کبر می داشت، محمد صلی الله علیه وسلم رفتار و نادرست می داشت، هیچ کس اسلام قبول نمی کرد. ریشه اسلام ادبه، ریشه اسلام اساسش ادبه. اگر ادب نداشته باشی هزار عالم باشی، هزار انشاءالله خدا خواهد قاری باشی هم دو پل است. اسلام ده انشاءالله خدا خواهد بهترین خلق بهترین رفتار و گفتار این ادب است. پیغمبر صلی الله علیه و سلم خداوند در قرآن کریم سوره قلم آیتی 4 مدح میکند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و انک لعلی خلق عظیم، یعنی محمد ما تو را در بهترین یعنی خلق آفریدیم و به غایت خلق بزرگ انشاءالله خدا خواهد، یعنی رفتار و گفتار خوب کردیم. امروز اگر ما و شما رفتار و گفتاری مثل پیامبر صلی الله علیه و سلم اگر کنیم خدا خواهد همه اسلام قبول میکند، همه پیروی اسلام میشود، پیروی قرآن میشود. افسوس، صدا افسوس که دعوای پوچ داریم. در کتاب حدایق الحقایق آوردگی است که میگن مراد از خلق چی است؟ یعنی خلق نیکو به خلق، یعنی به بشر به آدمو خلق خوب رفتار و گفتار کردن، معامله خوب کردن، خلق حرمت کردن، عزت کردن بشر چی میگن؟ خلق خوب. نه؟ از جهت انشاءالله پیغمبر صلی الله علیه و سلم بسیار خلق خوبش تمامی مردم دین قبول کردن. الحمدلله. شاعر میگه مصطفی را هزار معجزه بود که با مردم می نمود مقیم، بهترین هزار معجزه اش ادب نیک بود و خلق عظیم. اگر پیغمبر صلی الله علیه و سلم هزار معجزه داشته باشد بهترینش چی بوده؟ الحمدلله خلق خوب، رفتار و گفتار خوب انشاءالله خدا خواهد. حتی پیغمبر صلی الله علیه و سلم سوال کردن که این ادب خوب از کجا یاد گرفتی؟ پیغمبر گفتن ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، من خدام ادب داد و بهترین ادب برای من داد. یعنی محمد کی ادب داده است؟ الله سبحانه و تعالی ادبش داد و بهترین انشاءالله ادب داد. شاعر چند مثل شعر درباره آداب میارن. نزد ارباب هنر مایه ایمان ادب است، همین ایمان پایش ادبه. لاجرم پیشه مردانی سخندان ادب است، آدمی زاده اگر به ادب است آدم نیست. فرق بین بنی آدم و حیوان ادب است. ما از حیوان با چه فرق میکردیم؟ با ادب فرق میکردیم، با رفتار و گفتار خوب. حیوان هم مخلوق خدا است، فقط عقل ندارد خلاص. یعنی اگر ما فرق نکنیم هیچی فرق نمیموند. از حیوان چی ما فرق نمیموند؟ یک دو روز تو در این ملک جهان مهمانی، با ادب باش که خاصیت مهمان ادب است. میگه تو یک دو روز 4 روز در همین دنیا مهمون هستی، با ادب باش که خاصیت مهمان ادب است. همین مهمون خونت بیاید یا باز زده خرد تو را میگویش جا به ادب بدهی.
یا در دستخوان توف کنه یا حقارتت کنه یا خواهده کاش در خونه تو بکنه، خودت بهاش میدی. این نگه چیه؟ اینجا بیادب آدم بوده. من ما مردم بها میتیم. باید که ما در بین مردم و جامعه رفتار و گفتاری خوب داشته باشیم. بیادب را نبود لایق سلطان چیزی، نیک بینگر به یقین لایق سلطان ادب است. کردم از عقل سؤالی که بگو ایمان چیست، عقل به گوش دلم گفت که ایمان ادب است. یعنی ایمان ادبه. اگر دماغ ادب نداری ایمان نداری. حسن بصری میگه من لا ادب له لا علم. کسی که ادب نداره و علم نداره. ایمانم اساس رالی، یعنی می بازیدگی چی بده است؟ ادب بده است. خدا خواهد انشاءالله تو ایمان دارده دعوا کنو بی ادب باشی، از دهن نجاست ریزت، حقارت کنی، چی مردم آزاری کنی، چی در بین جامعه رفتارهای کنی، زنا کنی، عرق خری، دزدی کنی، فالبینی کنی، قمار بازی کنی. روز یا با همون نمازت بده. نماز نیست و ایمان هم نیست. اگر ایمانی که تو را نگردوند از این رهای بد و ایمان نیست. چشم بکشا و ببین جمله کلام الله را، آیت همگی معنی قرآن ادب است. یک شما تو میگه دل نیکو یک شو یک قرآن از سوره فاتحه سر کرده تا ناس یک بخون چی همگی معنی قرآن چیه؟ میگه ادب است. پیغمبر کی ادب داد؟ قرآن ادبش داد. الله سبحانه و تعالی بهترین ادب دادش. رو پسر پندی پدر گوش بکن هر شب و روز، دولت و ثروت تاجی سری مردان ادب است. برای میگه پندی نصیحت های پدر تا گوش کن، مادر تا گوش کن، پند و نصیحت های دانشمندان را گوش کن، عالمان را گوش کن، انشاءالله خدا خواهد. یعنی این دولت و ثروت هم تاج سری مردان ادب میگه. ادب میگه از نور الهی بینه بر سر برو کجایی که خواهی. همین سرتن ادب داشته باشی در امریکا هم افریتیت میشه. اگر در سرت ادب داشته باشی در گرمانی هم افریتیت میکنی. اگر در سرت ادب داشته باشی در عربستان هم روی ادب میکنی، خلاقت افریتیت میشه. امروز همون رفتی حجم رسوا داری همونجا از بیادبی تنوی، از بیادبی تا خدا خود همونجا داد میگوی برمده. ای بیادبی تا خدا خود افشی آقا زنزنک، ای بیادبیش تا افشی جا زنزنک. همین چی هست؟ همین بیادبی هست. روز میگه پیغمبر صلی الله علیه و در حجره سعادت شیشتگی بود، خانه‌شون نبودن. یک شخص میگه نقدش اومد، میگه بسیار بر کردار و بر معامله بود که بر پیغمبر میگه دشمنی داشت، فقط پیغمبر حقارت میکرد. میگه پیغمبر با احترام میگه و قبول کرد، میگه معامله نیک کرد، میگه مهمان نوازش کرد، افقادش کرد، خوش رو خوروندش، حرمتش کرد، عزتش کرد. میگه اون انسان خیس رفت. زوجه مبارکه پیغمبر عایشه صدیقه گفت یا رسول الله، همینم من میدونم که این با شما فقط بد اخلاقی میدارد، فقط شما را حقارت میکنند، مینازد، نه که شما در جواب این بسیار چیکار کردین؟ رفتار و گفتار خوب کردین. پیغمبر گفتن در جواب عایشه گفتن که بعثت لمتمم مکارم الاخلاق، یعنی من پیغمبر شدم برای اخلاق مردم مکمل نیک کردن پیغمبر شدم. من خدا برای چی پیغمبر کرد؟ گفت مقصد همین بد اخلاقا من دیدن نیک اخلاق شوند، بد گفتارا من دیدن نیک گفتار شوند. ببینید یعنی بد معامله های خوب کنن. با زنش بدی میکنه یا زناش انشاءالله خدا خود خوبی کنن. پیغمبر میگه خونه میدورمد خندیده میدورمد، خندیده میبورمد. امروز ای دسته خودت نابابید بد اخلاقیت، امروز زنت بیزار.
بچت بیزار، عروست بیزار، نوارت بیزار. این آدم نیستی. آدم کسی که در عائلت تو آدم نیستی، قدر نداری، تو هیچی نیستی. حساب کن. باید که تو خندیده درایی، خندیده معامله کنی مثل پیغمبر صلی الله علیه وسلم. رسول الله میگه می دور مدن از یک قطار نبراش بوسه میکرد، در کنارش میگرفت، نوازش میکرد. ان اخلاقی خوب. حتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم در یک حجره شیشتگی بودن، یک ارقم افتگی، یک صحابه در پیش بود. میگه یک کودک دید اومدو بقیه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده میگه نوازش کرد، بوسهش کردن، قطعش شابق بردار زنک میکرد پیغمبر. گفتن میدون که همین شما ده هیچی یگان خیشی نداره همین کودک. من 10 فرزند دارم، خود یک تاشو بوسه نکردم. تو آدم نیستی. گفت تو علی نسبت عائلت مهر نداری، تو آدمی تو. بینین حضرت عمر بینین، عمری که خدا خواهد عادل، 125 دولت نه پریزیدنت، یک آدم گوبرناتور میکرده شد که شهری قوقنده حاکم میکرده شد. نازش داود فیرادش کرد. میگه قرار نیست. همه حالات بود که میگه آدم دیده اومد یک کودک در بغل حضرت عمر خش پرتاب. حضرت عمر بوسهش کرد، قطعش بازی کرد. همه هم گفت که ای عمر، گفت من گفت چند فرزند دارم، گفت ولی یگان تش نوازش نکردم. این تو هیچی نمیشه آکو. من همون برقه عبار منو بته. گفت همون برقه گیرف میگه در اون در تو صدقه حاکم بشه. تو حالی نسبت عائلت مهر نداری، این خلق خدا چه خدمت مهر میکنی؟ پیشتی از چند تا کم بغل میاد، چند تا به نوا به چیز میآید، تو چی معامله میکنی؟ من تو آدم نمیشی. گفت خیر دست شا. گفت تو آدم حاکم در کارم نیستی. بینین در اسلام اولین بهترین چیز چی است؟ چی است؟ آداب است. شاید میگد او بلب تشنگان بود ساقی، کاری خیر نمان از او باقی. در زمانی همان بی هیچ جمال، دینی ما را رسانید و بر کمال. از جهت خلق رفتار و گفتار خوبش این دین بر کمال شد. این دین حقیقی دین شد. این دین دین اسلام شد. خدا خواهد انشاءالله. از چی؟ رفتار و گفتار محمد خوب. اگر نمیکرد خدا خواهد هیچ کس اسلام قبول نمیکرد. هیچ کس. همه اسلام نفرت میکرد، همه اسلام دور میشد. اگر محمد کبر میکرد، کلونگری میکرد، اگر محمد صلی الله علیه وسلم اخلاقی خوب اومد یه میزد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم در مسجد شیشتگی بود. اینا یگان ملا هم کرده نمیتونن. امروز اگر ملاها را بهاتی نمیتونن. یک جوان اومد میگد یک جاهل عرب در مسجد میزید. تاوره چی کس؟ تصور کن. یک از بیام جنت دریاو پیشاو کنن. صحابه در غضب شدن. پیغمبر صبر کنه، ما خوش رو بکنه، چون که پیشاب انسان را ضرر دارد. پیشاب چه خوش شروع کرد. پیغمبر اسلام یک زن سخن کردن. گفتن بچم آخه این جای عبادتگاه است، این جای افلاسی جا نیست. نه که کارم این بد. 3-4 قدم اون نگه گشته اومد میدانی. گفت ای محمد من برای سنجش کردم کنی تو دینم بر حق میگو صبر میکنی مینه. حتی با یک روایت امام ترمذی کتابش نه میگه خودش رسول الله یک سطیل آورده میگه شوفتش. تصور کنی کی میتونه؟ نمیتونیم. وقتی که پیغمبر صلی الله علیه وسلم اهل مکه را میگه به یک خدایی دعوت کرد. اهل مکه را بگو لا اله الا الله، چون که وظیفه پیغمبر همین بود. برمد مکه را دعوت کرد. دعوت چه قبول نکردن اهل مکه. بسیار آزارش دادن. از بسیار آزاری میگه از مکه میگه به طائف میگه چیکار کرد؟ سفر کرد. وقتی که میگه به طائف رسید از این دم با کلفت و با ضرر زیان بسیار شد. بینین در سر راه میگه رسول الله ایستادن طائفی ها. بینین و فرزندای خودش امر کردن که محمد سنگسار کنه. پیغمبر صلی الله علیه و سنگسار میکردن. زید بن ثابت میگه من هرچند میکردم به دامنم سنگار دارم علاج نبود. اینین کفش مبارک رسول الله صلی الله علیه و سلم پر از خون شد.
یک چکه برمدن دم گرفتن. خداوند فرشته ها را امر کرد، گفت جبرائیل زود را از پیش محمد صلی الله علیه و سلم چی بخواه اجرا کن. دو کوهی که در همون طائف است بالای این ملعونا چپش کن، بالای قوم بدبخت چپش کن. همه در این چیزا است که محمد چی میگه؟ محمد میگه دستکاش برداشت، یک سخن گفت، اللهم اهدی قوم فانه لا یعلمون. پروردگارا این قوما را هدایت کن، اینا من نمیدونن. اگر من برای اینا سعادت دو دنیا آوردم، این دنیا هم اگر این دین چنگ زنن خدا خواهد بخناک میشن و روز قیامت، در قیامت هم انشاءالله الله سبحانه و تعالی بهترین جنت مکافات شمیتیه گفت، لیکن نمیفهمن. همه میگد فرشته ها ای دستش گویا که یک تربوز غلطید. امروز ما شما چی اندک چیز نه دعای بد میکنیم. امروز خدا خواهد بچه دعای بد داری، امروز خواهد دعای بد داری، اکت دعای بد داری، همسایت دعای بد داری، زن تا دعای بد داری. کدام اخلاق بد است؟ بگو چی؟ همین اخلاقی محمدی است. پیغمبر صلی الله علیه و سلم هرچند آزارش میدادن لکن دعای بد نمیکرد. چیکار میکرد؟ دعا میکرد پروردگار همین قوما را هدایت کرد. اینا من اگر من بدونن این کار را نمیکردم. گفتی شاعر میگه شاهی طلبی برو گدای همه باش، بیگانه زی خویش آشنای همه باش. خواهی که تو را تاج بر سر بینیهند، دستی همه گیر و خاکی پای همه باش. خاک میشه، خاکستر میشه، در پیش پای مردم لغت کوبت میکنن. این بد دین میشه آمد انشاءالله خدا خواهد. امروز کمتر دین علم داری خدا خواهد کی بر در فلک، کمتر پول داری مال داری خدا خواهد یگان کس نگب نمیتی. کمک یک ماشین پسیدگی گرفت یک تن کچه چند کده برای مردم بگذاری. این ای سرت میمونه خدا خواهد. تو آدمگری تنته. گفتی بزرگان میگن عالم شدن آسان است، آدم شدن مشکل است. خانی عالم شدن نگیری، لیکن آدم شدن مشکل است. تو آدم شو باید انشاءالله خدا خواهد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در کتاب می آورد در تمام حیات خودش یگان مراتبه گپی دروغ زدگی نیست. پیغمبر صلی الله علیه و سلم امروز همه دروغ چی؟ باور کن والله که در بالای منبر محمدی ششتم 80% مردم دروغ چیه؟ با پوسته که 20 من گفتم. یا خودت بگو امروز، خودت بین. امروز پدر بچه فن داره، بچه پدر شد. امروز تو زن تا فن داری، زن در کجای میگه؟ در گلباخشش ده میگه در فلان جا هستم. من بین که کمیسه ما یک استای دروغچی را در کجا هستی؟ در سوخم. از همینجا سوخ زده برفت. من همینجا هستم، من در جای کارت هستم، هم من در کوکن هستم. نه این به این دروغچی که جا میره. گفتی شاعر میگه همه شرمندگی ها از دروغ است، چراغی راستان دایم فروغ است. در این دنیا دارد این قدر خجالت، چی باشد هجرتی روز قیامت. این دنیا نگبی دروغ میزنی اثبات میشوی. گفتی خدا ما که زمین نمیکفه بدرای، بعد پیش خدا نه چی کنه اثبات میشه. حال پیش خدا نه خجالت های دروغ نه چی میگوید. من چندین نمازخانه وعده میکنم مرا داملا جان خدا خواهد سهر من میرم مسجد میرم، سال شد نامده ولی نماز میخونم. انا دروغ چی؟ انا نیرنگ باز. علامت منافقا سه است: وعده کری، خلاف کری، دروغ چی هستید. تو منافق هستید. امروز در پیش من چندین جوانای نمازخونی خداجوی عبادت کننده را دیدم. مگجا رفته سی پیغمبر حال پیغمبر نشده،
تا 40 سالگیش در اهل مکه محمد الامین، پیغمبری امانت نگهدار، پیغمبری راستگو اعلام شده. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بازار برمد. امروز همه بازاره، هر روز بازاره، امروز ریانده است، هر روز بازاره. بازار برمد که یک کمپیری یهودی را دید. اساس دشمن اسلام و یهودا هستن. یهود کمپی را دید که 20 کیلو باره کشالکه رفته ساده، نمیتونه هوچ کنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم رفتن مادرش گفتن همین باری شما من خانه تو رسوندتیم. این کتابای خانیش همش امروز حدیث های. میگه پیش کرد و پیغمبر صلی الله علیه و سلم صحبت کرده با کمپیر تا خانهش برفت. گفت مادر کجا مانمش؟ گفت که انجام نمانش. گفت بچه هم گفت بیس. گفت بسیار بچه خوب بوده، من در این حیات میخیل بچه حالی ندیدم. یگان کس من معامله خوب یاردم هم نکرده است، نیکی تو کردی، بسیار من خرسند هستم، یک نصیحتت میکنم گوش کن. خب مادر جان گفت گوی نصیحتونه. و این نمیشناختیم پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم. گفتم یک پیغمبر برمده است محمد. ها گفت شنیدم برمده است. چی شده است؟ مبادا در دینش دعوتت کنه قبول نکن. رسول الله صلی الله علیه و سلم تبسم کردن. گفتن مادری جو همون محمد من باشم چی؟ گفتن اگر همون محمد تو باشی با این رفتار و گفتاری خوب بود من اسلام قبول میکنم. گفت بگو من همون محمد هستم. لا اله الا الله محمد رسول الله. گفت اسلام ده مشرف شد. سبحان الله الحمدلله. پیامبر صلی الله علیه و سلم در یک سری راه میگذشتن. یک کمپینی میگه یهودی دائم حقارتش میکرد، دائم میناختش. گور درو تورینا محمد جوانی مرد شو و ها کذا دعاهاش میکرد. پیغمبر تبسم که گذشته میرفتن. یه روز اومدن که نیست کمپیر. گفتن همین بیمار شدگی هستی؟ میگه رفتن بازار خرما خریدن و خرما را گرفتن. میگه نزد همون کمپیر دور اومدن. و کمپیر گفته که این محمد من همین حقارت میکردم بلکه یک از من میزند یا میکشد. رسول الله در پای میگه خانه شیش نمفتن مادری جان یگان خدمت هست بکنم. اینه گفتن محمد من همین قدر تر آزارتیم، همین قدر تر حقارت کنم با میگوی خدمت هست. دینی من همین است. گفت این گفت توفه برای تو بگو. گفت لا اله الا الله محمد رسول الله. ایمان آورد به اسلام مشرف شد. اکثری باور میکنه در یک کتاب دیدم چی به حق نزدیکتر است 70 فائزی روی دنیا را محمد با اخلاق و رفتار و گفتارش به اسلام مشرف کرده است. سبحان الله الحمدلله. بینه انس بن مالک روایت میکند میگه من 10 سال خدمت پیغمبر کردم. همین انس خرسان 9 ساله بود. مادرش آورده پیش پیغمبر علیه السلام نمیتیش میگه محمد همین همچون بچه خدمت کرد. میگه 10 سال میگه خدمت کردم یک بار محمد اوف نگفت. چی کاری کردم نگفت که کردی، چی کار نکردم نگفت که نکردی. اینه محمد انس که یک بیگانه است. ما بچه نداریم امروز ما ای بچه مو بیزار، از دختر مو بیزار، امروز از خاندان مو بیزار. امروز که چندین یعنی یتیما را پیغمبر صلی الله علیه و سلم در چی خدا خواهد تربیهشو گرفتگی هستن. خدا قرآن سوره زهان 3 نصیحتش میکند پیغمبر فاما الیتیم فلا تقهر. ای محمد یتیما را تحقیر نکن. چون که پیغمبر محمد علیه السلام خودش در 6 ماهگی در شکم مادرش پدرش وفات کرد و در 6 سالگی رسول الله مادرش وفات کرد. پیغمبر در سین 6 سالگی بالکل انشاءالله یتیمی را از سر گذرانید. ببینید
در دست امکا و در دست ینگه ها کلان شد و یتیما را بسیار بسیار دوست می داشت. کسی که یتیم گفت سله میکند، تربیه میکند و با همراهی من گفت در جنت است انشاءالله. خدا خواهد گفتی شیخ سعدی چون بینی یتیمی سر افکنده بیش، مده بوسه بروی فرزند خیش. اگر یک یتیمه که میبینی خدا خواهد در کوچه بچه که در بغل باشه مچکش نکن به خاطر دل هوای. دویم وصیت گفت فاما السائل فلا تنهر، ای محمد یگان کش پیشت یگان چیز پرسیده بیاید ناامیدش نکن، گداها را محروم نکن از خودت. سبحان الله. بینید یگان انشاءالله انسان از در محمد خالی نمیرفت، هیچ نباشد سخنی خوبش میکرد. حالا ما براده میزنیمش گوردروز دفشه ای کجا آمده. پیامبر صلی الله علیه و سلم چیکار میکرد؟ نوازش میکرد انشاءالله. میگو گبی خوبش میزد ندارم بچه جان میداشتم بانو، چون که سخنی خوبم پیغمبر گفتن صدقه است. القول طیب صدقتون، گپی خوبم معامله خوبم از زانی من چی است؟ صدقه است. سبحان الله الحمدلله الله اکبر. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند، این عایشه مادر روایت میکنه حدیثه، در قیامت برای مؤمنان گفتن در ترازو وزنین ترین خلق خوب است. گفتن حتی خلق خوبی رفتار و گفتار شما را در ترازوی روز قیامت مونده نشده است. اگر به خلق معامله خوب داشته باشی میموندیانش میکشیدیانش. این ابو داوود حبان ترمذی روایت کرده حدیث است. دیگر حدیث ابو هریره میگن مؤمن میگه به حسن خلقش درجه انشاءالله خدا خواهد شب زنده داری و روز روزداری هم میابه. اگر کسی که خلقش خوب باشه گویا که شب تا سحر خدا عبادت که اگه ثواب میدادیانش، روز روزه داشتگی ثواب. بین حسن خلق، بین رفتار و گفتار خوب، بین انشاءالله خدا خواهد. بینید باید که ما رفتار و گفتارم نخوب کنیم. پیغمبر صلی الله علیه و در کوچه می رفتن، یک یهودی درختی انگور شیننده ساده دادم. انگور شیننده سنت بدست از دانی من. حضرت پیغمبر گفتن که ای گفتم برادر جنت مبارک باشد. حالانکه یهودی گفت که من چی عمل کردم که برای من جنت مبارک بشته است؟ خدای تعالی کسی که در خانهش انگور تاگ میشونوند وای جاش جنت است. یهودی میگه از غضبش میگه تا که انگور کند و هوا داد پرتاب. حضرت پیغمبر گفت ای گفت برادر هواره نشه، همه یک بار شنوندی جای تو جنت های. بادا بادا فدام جانی همین خدا باز که برای یک انگور من جنت رام. لا اله الا الله محمد رسول الله گفت ایمان آورد. عزیزانی من خدا خواهد انشاءالله. بینید شما ما چیکار رو داریم امروز خدا خواهد انشاءالله. ما چی امروز رفتار، امروز چی گفتار داریم خدا خواهد انشاءالله. بینید بعدم انشاءالله وقتم نزدیک است عزیزانی من. انشاءالله خدا خواهد صحبت کنیم. صحبت بسیار است انشاءالله. اخلاق محمدی اگر سالها عصرها گپ زنیم ادا نمی شود. پیغمبر صلی الله علیه و سلم نسبت انشاءالله خدا خواهد من دختراش بسیار دوست می داشت. حتی که انشاءالله از بچه ها دیده دختراش محمد بسیار دوست می داشت. بینیم بعضی ما شما زن و دختره کند پیشونی تجیج میکنید. با بعضی احمقش میفتست که اگر همین سفر دختره کنی جواب تو میتیم. خدا که تو فرزند در دستی توی، این فرزند دادنش بالان دهی دستی تون نیست، نه دستی ملان ده، نه پروفسور ده، نه دکتر ده، حتی در دستی پیغمبر نیست فرزند دادن. این فرزند فقط خدا میتید. سه چیز بجز خدا هیچ کس دادن نمیتونه. یکی هدایت در دست هیچ کس نیست. یکی دیگرش انشاءالله خدا خواهد فرزند در دست هیچ کس نیست دادنش. سیون شفا، کسی بیمار می شود شفا فقط الله میتید. من تزکش کردم نگو، شرک میشود تزکش کردم گو، تو هیچی نیستی. تو خیلی پروفسور باشی خیلی دکتر گفتی سبب شد خیر، یک عالم باشی خیلی دعا سبب شد خلاص، لیکن تو شفا دادن نمیتونی، تو بچه دادن نمیتونی، تو هدایت کردن نمیتونی. هدایت از جانب الله هست انشاءالله خدا خواهد.
برای خدا خواهد ببینید محمد هر روز یک بار فاطمه را خبر میگیرید، هر روز یک بار فاطمه را خبر میگیرید. سبحان الله. ببینید الحمدلله، ببینید اخلاقی. حتی محمد میگه حیوانا را دوست نداشت، به حیوانا محبت زور داشت. که من در اینترنت پرسیدگی هستم صدای قرآن در خدا خواهد، یعنی گربه خیلی خدا خواهد انشاءالله نوازش کردگی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. حتی که یک زن برای پیغمبر مثلا در حدیث گفتن که یک زن میگه یک پیشی که میگه گرفت قوا کرد گشنه مرد دوزخی شد. سبب کی؟ برای چی سرش نداد از ناز و نعمتا خورده بگردد. ببینید یک آدم میگه آمد میگه لبی قدوک، یک سگ دید میگه که بسیار زبانش برمدگی تشنه در کرد، میگه فرمده میگه بساقی موزش همون سگ آب دادگیش نه جنتی شد. تصور کن حیوانان در محمد علیه السلام محبت داشت. حتی نمیمون که حیوانا را آزار کردن در همون اهل من. برای چون پیشیک بسیار است. ببینید مکه رفتگی حج رفتگی ها ببینید پیشیک بسیار است، چون پیغمبر پیشیک نوازش میکرد. الحمدلله. حتی که ابو هریره را پدر پیشکان موندگی است، از پیشیک بسیار دوست داشتن شد. ببینید برای همین ما انسان هستیم الحمدلله. ما باید که انشاءالله اخلاق خوب و رفتار و گفتار خوب داشته باشیم. من در نکه رفتار و گفتار خوب تا آیلت نکه خدا خواهد. امروز آیله ها شکایت دارن، امروز آیله ها میروی خدا خواهد انشاءالله در کوچه ها میشنوی بعد اخلاقی همونه دلگیر میشوی. خدا خواهد نشکن این کاره پرتا کن خوب شو. خدا خواهد آدم ها آیلت اثرها تو را دو میکردگی شوند. بعد این مردن هم خدا خواهد انشاءالله گوان که انسانی خوب بود. کجای روان نغزید کنن، کجا روان تعریفت کنن، از یک گنده میکنن. امروز خیریت مرد خلاص شده دیدا بد اخلاق بود آزار رو میداد. نی در حق دعا کنن شب و روز که خدا عمرش عمق دراز کرد، خالم عمرش دراز کرد که بسیار خاله خوب داره، بسیار عمق خوب داره. و شب خانه میدرد تلفنش در دست شد. ببینید شیخ محمد صادق محمد یوسف بهترین کی است؟ شیخ دنیا است. دارمی؟ نه اینکه ازبکستان بلکه تمام دنیا تنش میگیرد. همین آدم در یک مرکه شدگینده یک آدم سوال داده است که خدا تلفن دارد؟ ببین اگر خدا تلفن داشته رقمای تلفنش من بگو. شیخ گفت یعنی نویس 22 4 4 2 4 3 2 4 2 3. یه گفت این چه خیلی نامره. نماز بامداد 2 رکعت گفتی 4 رکعت می 2 2 4. نماز پیشین 10 4 4 2. نماز عصر 4. نماز شام 5. داریم 3 و 2. نماز خفتن 4 و 2 3. همین چی بده از تلفنی الله. اینه 5 وقت نماز خوب تو با خدا خواهد انشاءالله رابطه میگیری. نمیخونی با میگه که من فلان کارم پیش بود کار کجا ملاخت خدمت خدا نمیکنی تا کجا کارت پیش بروه. امروز حکومت مونه خدمت نکن هیچی نمیتین یا میتیند. یک جا نرفته تو برو کار نکره گو که من 1 میلیون میتی. میگه تو کی هستی دف شو تو خونه من آمده کار کردی چی خدمت کردی. میگه ما هم امروز خدا نه خدمت 5 وقت نماز بخون گفتگی تا الله اجرا میکنه خدا خواهد انشاءالله. گفتگی گپ تا میشنه و خدا خواهد انشاءالله. من همین نزدانی من انشاءالله صحبت در اینجا با پایان میرسانیم. امید میکنیم که انشاءالله خدا خواهد از این صحبت های ما بهره میبرین انشاءالله. خدا نصیب کند نمیریم انشاءالله زنده باشیم. جمعه دیگر با شما عزیزان انشاءالله هم صحبت میشیم. البته خدا خواهد آبادی مسجدی ما دوام دارد الحمدلله. التماس هوا خدا خواهد انشاءالله گرمی از گرمی استفاده بریم. زودتر کارهای مسجد خدا خواهد یعنی لای و یوشا تیستر کم نکن.